سلام رفقا، اینجا اروپاست و این یکی از فقیرترین و فاسدترین کشورهای اروپان، آلبانی. آلبانی یه سرزمین کوهستانی و با وجود اینکه الان یکی از عقب مونده ترین کشورهای اروپان، اما نسبت به 30 سال پیش خیلی پیشرفته تره. در دهه 80 میلادی آلبانی یک کشور کمونیستی بود. یه چیزی میخوام بگم شاید باورتون نشه. این کشور اروپایی در دهه 80 میلادی سومین کشور فقیر جهان بوده. یعنی کشورهای آفریقا و آسیای شرقی رو بذارید کنار، اینجا سومین کشور فقیر دنیا بوده. در این دوران شخصی در آلبانی حکومت میکرد به نام انور خوجه. انور خوجه یک مینی استالین بود، نه اینکه دیکتاتورش از اون کمتر بود. یک دیکتاتوری که همه رو دشمن میدونه و خیلی راحت مخالفین رو از سر راه برمیداره. انور خوجه آلمانی رو به شکلی در آورده بود که مردم این کشور حتی تو اتاق خوابشون جرئت نمی‌کردن بر ضد دولتشون حرف بزنن. در این دوران آلبانی کره شمالی اروپا بوده، یه سرزمین کاملا بسته که با هیچ کدوم از همسایه‌هاش هیچ ارتباطی نداره. شاید همه این معضلاتی که این کشور داره به خاطر تاریخش باشه. در طول تاریخ هم این کشور توسط تمام امپراتوری هایی که تو این منطقه اومدن و رفتن مورد تجاوز قرار گرفته، اونم تجاوزهای سخت. آخرین باری که به این کشور تجاوز شده توسط فاشیستای ایتالیا بوده در سال 1939 که 6 سال بعد در سال 1945 یعنی پایان جنگ جهانی دوم آلبانی دوباره مستقل میشه. وقتی فاشیستا از آلبانی رفتن کشور به یک آزادی نسبی رسید و هر کی یه سازی میزد. یه سری میگفتن کمونیستی، یه سری میگفتن پادشاهی، یه سری دیگه هم میگفتن دموکراسی غربی. هیچ کدوم هم با هم دیگه توافق نداشتن. اما در بین این گروه ها یکیشون طرفدار بیشتری داشت و البته کمونیستی بود. چون کشورم تو اروپای شرقی قرار گرفته و یه جوی وجود داره که کمونیستا اومدن ما رو از دست فاشیستا نجات دادن. پس گروه کمونیستا داره روز به روز قوی تر میشه، اونم به رهبری این آقا انور خوجه، رهبر حزب کار آلبانی. اسمش حزب کاره ولی در اصل هیچ کاری برای این کشور انجام نداده. مورخینی که روی این آدم پژوهش کردن می نویسن انور خوجه نه خیلی باهوش بود، نه سخنران خوبی بود، نه مثلا ابهتی داشت، اما در یه مدت کوتاه شد قدرت اول آلبانی. اول اینو بدونیم که آلبانی یه کشور اسلامیه، یعنی اکثریت جمعیتش مسلمونن. اما حزب کار آلبانی که قدرت رو تو دست گرفته تمام سرانش جزو مسیحیان آلبانی هن. اونا دنبال یه نفر میگشتن که مسلمون باشه که بیاد عضو حزب بشه تا مسلمونا هم راضی بشن. برای همین بود که انور خوجه که هیچی نداشت قدرت اول آلبانی شد. قدرتی هم شد که کیم ایل سونگ کره شمالی رو میذاشت توی جیبش. انور خوجه از همون روز اول که قدرت فراوون به دست گرفت دستور داد تمام ضد کمونیستا رو بگیرن و بکشن که گفتیم اونا کم هم نبودن. خبرگزاریای غربی در اون دوران در مورد کارای انور خوجه می نوشتن انور خوجه دستور پاکسازی انسانا رو جوری صادر میکنه که انگار ما داریم پیتزا سفارش میدیم. تو هر منطقه احساس تهدید و مخالف میکرد اون منطقه دیگه کارش تموم بود. برای اینکه مطمئن بشه که هیچ مخالفی وجود نداره بی گناه و با گناه و از دم تیغ میگذروند. این آقا دقیقاً مثل اربابش استالین بود، به شدت بدگمان و حسود، به طوری که حتی دوستایی که داشت اگه احساس میکرد یه چیزی دارن که از این سرتره فوراً دستور قتلشون رو صادر میکرد و میگفت این احتمال داره که بر علیه من کاری کنه. مثلا یه شخص در حزب کمونیست آلبانی وجود داشت به نام لازار فاندو که خیلی هم معروف بود. اون کسی بود که سرش تو لاک خودش بود و خیلی هم به حزب وفادار بود، اما خوجه اصلا ازش خوشش نمی اومد چون معروف بود و همین معروفیتش باعث می شد که اون نتونه اینو راحت بکشه، تا اینکه بالاخره دید چیزی گیر نمیاره که بهونه کنه. برای همین شروع میکنه به توطئه سازی و به اطرافیاش میگه که این جاسوس یوگسلاوی و میخواد به ما خیانت کنه. با همین بهونه دروغ مامورا رفتن سراغ لازار و خیلی راحت کشتنش. اگه کسی هم غوری میزد که چرا اینو کشتین اونم کشته میشد. برای همین کسی جرأت مخالفت نداشت. از این به بعد دیگه یاد گرفت که هر کسی رو میخواد از حزب کمونیست بکشه، یعنی حزب خودش، یه برچسب تروتکسین بهش بزنه.
تروتکسیم از دیدگاه لئون تروتسکی میاد، یه مارکسیست مهم تو انقلاب اکتبر روسیه که در نهایت با استالین مخالف شد و از ترس جونش به مکزیک فرار کرد. ایده های این شخص میشه تروتکسیم. انور خوجم هر کسی رد بالا رو میخواست بکشه میگفت این طرفدار ایده تروتکسیه. لئون تروتسکی خودش یه برنامه جداگونه میخواد، چون خیلی از کمونیستای شاخص عقیده داشتن روش این درست بوده نه استالین. اگه این قدرت میگرفته کمونیست سرنوشت خیلی بهتری میداشته. خب برگردیم به آلبانی. این آقا دیگه مهلت نداد. تو همون سالای اول قدرتش تمام اون کسایی که دعوت کردن بیا تو حزب کار آلبانی رو کشت. حتی قیافه اونا رو تو عکسای حزبی هم پاک کرد، اونم نه حرفه‌ای با فتوشاپ. انگار یه چیزی مالیده روی عکسش رو پاکش کرده. کشور ترسناک انور خوجه سال به سال نه تنها ترسناکتر میشه، بلکه از همه لحاظم داره پسرفت میکنه و میره پایین. کشور بعد از جنگ جهانی دوم کلا نابود شده بود. کارای انور خوجم کشور رو بیشتر به سرازیری میبرد، روز به روز عقب مونده تر. این در صورتیه که کشورهای اطراف بعد از جنگ جهانی دوم هر روز دارن پیشرفت میکنن. خوجه اصلا از پیشرفت اونا خوشش نمیومد. برای همین دور تا دور کشور رو دیوار آهنی کشید و اجازه نداد مردم آلبانی از بیرون با خبر بشن. این که میگیم دیوار آهنی منظورمون نیست که دیوار ساختن، بلکه مرزا رو کاملا بستن. بعضی از سیاستمدارای آلبانی دلشون میسوخت برای کشورشون و میومدن به انور خوجه میگفتن مثلا بیا با ایتالیا معامله کنیم که یه ذره اقتصادمون راه بیفته. انور خوجه هم در جواب میدونین چی میگفت؟ میگفت خیلی خوبه، حتما این کارو میکنیم. و وقتی طرف میرفت به ماموراش میگفت برید و بکشیدش. به قدری بدگمان بود، یا به قول انگلیسی پارانوید بود، که دوست نداشت هیچ کس تو کشورش نفوذ کنه. اون طوری کشور رو بسته بود که هر جور دوست داشت میتونست مردم رو بازی بده. مثلا هر جوری دلش میخواست خارج از آلبانی رو نشون میداد و مردم چون هیچ ارتباطی با بیرون نداشتن باور میکردن که تمام دنیا بدن، فقط آلبانی خوبه. دقیقاً کاری که دولت کره شمالی کرده. در هر صورت در اون سالا کشورهای کمونیستی زیاد بودن، اما آلبانی یک نوبر بود. حتی با کشورهای کمونیستی دیگه هم رابطه خوبی برقرار نمی‌کرد. مثلا میگفت چین خودش رو فروخته به آمریکا، تازه به شوروی هم نمیتونیم اعتماد کنیم. یعنی یه جوری با هیچ کشوری هم رابطه نداره. شاید باورتون نشه این کشور در اون زمان فقط با 4 تا کشور یه رابطه خیلی ضعیفی داشت. یعنی فقط 4 تا سفارت تو پایتخت آلبانیه: ایتالیا، ترکیه، مصر و یوگسلاوی. اونم نه در حد سفیر و سفارت، در حد یه دفتر حافظ منافع. یکی از پروپاگاندیای جفسازی خوجه این بود که مثل این میمونه که ما در قرون وسطا قرار گرفتیم و توی یک قلعه محاصره شدیم. باید توی این قلعه همه چی رو خودمون تولید کنیم، مواد غذاییمون رو خودمون تولید کنیم، چون همه اطرافمون دشمنمونن و میخوان ما رو نابود کنن. به نظرتون امروزه تو چه کشوری این سیاست انجام میشه؟ تو کامنت ها بنویسید. در سال 91 وقتی دروازه‌های آلبانی باز شد، از یه طرف دنیا تعجب کرده بود که این کشور چجوری اداره میشده. مردم آلبانی هم بیشتر شوک شده بودن که تو چه کشوری زندگی میکردن. بعد از این که این اتفاقات افتاد، مردم آلبانی به شدت عصبانی شدن و میگفتن این مرد چند سال ما رو گول زده. برای همین ریختن تمام مجسمه و آثاری که از این مرد باقی مونده بود و نابود کردن. در هر صورت آلبانی به یک کشور آزاد تبدیل شد، اما هنوز که هنوزه از اون عقب موندگی‌های طولانی داره رنج میبره و هنوزم فقیرترین کشور اروپا. خب گایز، امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشید. یادتون نره که ما رو لایک و سابسکرایب کنید. ویدیوهای بعدی ما که در مورد سد غول‌پیکر راغون تاجیکستانه رو از دست ندید. روز خوش و خدا نگهدار.